اگر تو هم یه آدم ضعیف و بدبختی هستی که فکر میکنی سختی‌های زیادی در زندگیت کشیدی و الان میخوای بهش پایان بدی، باید بگم که ازت میخوام یک روز دیگه این کار رو به تعویق بندازی. قطعاً انیمه‌ای که میخوام بهت معرفی کنم تصمیمت رو عوض میکنه، جوری که تمام ذهنیتت نسبت به مرگ و دنیای پسامرگ تغییر میکنه و بدون شک بعد دیدن این انیمه تصمیم میگیری که کمتر آدم عوضی باشی و به خانواده‌ات، مادرت، پدرت و حتی خواهر کوچیکترت بیشتر اهمیت میدی و حتی دیگه به فکرای چرت و پرتی مثل پایان دادن به زندگیت فکر نمی کنی. این انیمه چنان اتمسفر جذابی داشت که باعث شد کل 12 قسمتش رو در یک شب ببینم و در تک تک قسمت‌هاش تا مرز زار زدن هم رفتم تا اینکه به قسمت آخرش رسیدم و اونجا بود که همه چیز تموم شد. همه چیز به پایان رسید. به خودم اومدم و دیدم که مثل یه بچه 3 ساله دارم گریه میکنم. انیمه‌ای که امروز میخوام بهت معرفی کنم اثری نیست جز انیمه مرگ پاراده. پاراده دختریه که وقتی چشم باز میکنه خودش رو در دنیایی میبینه که قبلا اونجا نبوده، اما برعکس بقیه افرادی که اونجان خوب میدونه که چطور به اون دنیا اومده. اگر بخوام یه ذهنیت درباره این انیمه بهت بدم که اسپویل هم نشی، باید بگم که روایت این انیمه در مکانی بین دنیای زندگان و در دنیای مردگان اتفاق میفته و آدم‌های اونجا با افرادی به نام قاضی‌ها ملاقات میکنن و نکته مهمش اینه که اون قاضی‌ها دقیقاً قضاوت میکنن که تو به پوچی برسی و یا روحت دوباره به دنیا برگرده و تناسخ پیدا کنه. دیدن این انیمه رو واقعا بهت پیشنهاد میکنم رفیق، و اما اگر از قبل هم دیدش خیلی دوست دارم نظرتو دربارش بدونم و دوست دارم که این رو توی کامنت ها بگی که وقتی اون انیمه رو تموم کردی آیا تو هم گریه کردی یا برعکس از فرط حیرت خشکت زده بود. در آخر ممنونم که ویدیو رو دیدی و من اوتاکپیپ هستم، دوست تو، و ازت میخوام که تا ویدیو بعدی منتظرم بمونی. پس تا اون موقع سایونارا.